گشت غمناک دل و جان عقاب، چو از او دور شد ایام شباب. دید کش دور به انجام رسید، آفتابش به لب بام رسید. باید از هستی دل برگیرد، ره سوی کشور دیگر گیرد. خواست تا چاره ناچار کند، دارویی جوید و در کار کند. صبحگاهی ز پی چاره کار، گشت بر باد سبک سیر سوار. گله کآهنگ چرا داشت به دشت، ناگه از وحشت پر ولوله گشت. وان شبان بیم زده دلنگران، شد پی بره نوزاد دوان. کبک در دامن خاری آویخت، مار پیچید و به سوراخ گریخت. آهو استاد و نگه کرد و رمید، دشت را خط و غباری بکشید. لیک صیاد سر دیگر داشت، صید را فارغ و آزاد گذاشت. آشیان داشت در آن دامن دشت، زاغکی زشت و بداندام و پلشت. سنگها از کف طفلان خورده، جان ز صد گونه بلا در برده. سالها زیسته افزون ز شمار، شکم آکنده ز گند مردار. بر سر شاخ ورا دید عقاب، ز آسمان سوی زمین شد به شتاب. گفت که ای دیده ز ما بس بیداد، با تو امروز مرا کار افتاد. مشکلی دارم اگر بگشایی، بکنم هرچه تو می فرمایی. گفت ما بنده درگاه توییم، تا که هستیم هواخواه توییم. بنده آماده بگو فرمان چیست، ره به پای تو سپارم جان چیست. دل چو در خدمت تو شاد کنم، ننگم آید که ز جان یاد کنم. این همه گفت ولی با دل خویش، گفتگوی دگر آورد به پیش. کین ستمکار و قوی پنجه چنین، کین ستمکار و قوی پنجه کنون. ز نیاز است چنین زار و زبون. دوستی را چو نباشد بنیاد، حزم را بایدم از دست نداد. در دل خویش چو این رأی گزید، پر زد و دوی ترک جای گزید. زار و افسرده چنین گفت عقاب، که مرا عمر حبابی است بر آب. راست است که مرا تیزپر است، لیک پرواز زمان تیزتر است. من گذشتم به شتاب از در و دشت، به شتاب ایام از من بگذشت. گرچه از عمر دل سیری نیست، مرگ می آید و تدبیری نیست. من و این شهپر و این شوکت و جاه، عمرم از چیست بدین حد کوتاه. تو بدین قامت و بال ناساز، به چه فن یافته ای عمر دراز. پدرم از پدر خویش شنید، که یکی زاغ سیه روی پلید. با 200 حیله به هنگام شکار، صدر از چنگش گشته از فرار. پدرم نیز به تو دست نیافت، تا به منزلگه جاوید شتافت. لیک هنگام دم بازپسین، چو تو بر شاخ شدی با جایگزین. از سر حسرت با من فرمود، این همان زاغ پلید است که بود. عمر من نیز به یغما رفته است، یک گل از 100 گل تو نشکفته است. چیست سرمایه این عمر دراز، راز اینجاست تو بگشای این راز. زاغ گفت ار تو در این تدبیری، عهد کن تا سخنم بپذیری. زاغ گفت ار تو در این تدبیری، عهد کن تا سخنم بپذیری. عمرتان گر که پذیرد کم و کاست، دگری را چه گنه کین ز شماست. ز آسمان هیچ نیایید فرود، آخر از این همه پرواز چه سود. پدر من که پس از 300 و اند، کان اندرز بد و دانش و پند. بارها گفت که بر چرخ اسیر، بادها راست فراوان تأثیر. بادها کز سبر خاک وزند، تن و جان را نرسانند گزند. هرچه از خاک شوی بالاتر، باد را بیش گزند دست و ضرر. ما از آن سال بسی یافته ایم، کز بلندی رخ برتافته ایم. زاغ را میل کند دل به نشیب، عمر بسیارش از آن گشته نصیب. دگر این خاصیت مردار است، عمر مردار خوران بسیار است. گند مردار بهین درمان است،
چاره رنج تو زان آسان است. خیز و بیش ره چرخ مپوی، طعمه خویش در افلاک مجوی. ناودان جایگهی بس نیکوست، به از آن کنج حیات و لب جوست. من که بس نکته نیکو دانم، راه هر برزن و هر کو دانم. خانه ای در پس باغی دارم، و اندر آن کوچه سراغی دارم. خانه گسترده و الوانی هست، خوردنی های فراوانی هست. آنچه زان زاغ چنین داد سراغ، گندزاری بود اندر پس باغ. بوی بد رفته از آن تا ره دور، معدن پشه مقام زنبور. بوی بد رفته از آن تا ره دور، معدن پشه مقام زنبور. نفرتش گشته بلای دل و جان، سوزش و کوری دو دیده از آن دو همراه رسیدن از راه. زاغ بر سفره خود کرد نگاه، گفت خوانی که چنین الوان است، لایق حضرت این مهمان است. میکنم شکر درویش نیم، خجل از ماحضر خویش نیم. گفت و بنشست و بخورد از آن گند، تا بیاموزد از او مهمان پند. عمر در اوج فلک برده به سر، دم زده در نفس باد سحر. ابر را بدیده به زیر پر خویش، حیوان را همه فرمانبر خویش. اینک افتاده بر این لاشه و گند، باید از زاغ بیاموزد پند. دلش از نفرت و بیزاری ریش، گیج شد بست دمی دیده خویش. یادش آمد که بر آن اوج سپهر، هست پیروزی و زیبایی و مهر. یادش آمد که بر آن اوج سپهر، هست پیروزی و زیبایی و مهر. فر و آزادی و فتح ظفر است، نفس خرم باد سحر است. دیده بگشود به هر سو نگریست، دید گردش اثری زینها نیست. هرچه بود از همه سو خواری بود، وحشت و نفرت و بیزاری بود. بال بر هم زد و برجست از جا، گفت که یار ببخشای مرا. سالها باش بدین عیش بناز، تو و مردار تو و عمر دراز. من نیم در خور این مهمانی، گند مردار تو را ارزانی. گر در اوج فلکم باید مرد، عمر در گند به سر نتوان برد. شهپر شاه هوا اوج گرفت، زاغ را دیده بر او ماند شگفت. سوی بالا شد و بالاتر شد، راست با مهر فلک همسر شد. لحظه ای چند بر این لوح کبود، نقطه ای بود و سپس هیچ نبود.